بسم الله الرحمن الرحیم. اسم ابن عبدالملک خدمت امام صادق رسید. امام صادق گویا بهش فرمودند تو اهل بصره هستی؟ بله. به زیارت امام حسین می روی؟ نه. چرا؟ من شناخته شده هستم، چون رئیس قومی بود در بصره و شخصیت معروف. من اگر برم با خبر میشن، میرن پیش خلیفه و مشکل برای من ایجاد میشه. فرمود بسیار خوب، نمیری. آیا عزای حسین رو میگیری؟ گفت بله. فرمود و اگر یه هم میکنی؟ گفت بله. در این حال هم امام صادق گریه کرد، هم مسمع گریه کرد. بعد حضرت بهش بشارت داد هنگام رفتن از دنیا آباء من بر بالین تو حاضر می شوند و سفارش می کنند به ملک الموت بسیار با محبت و با رأفت با تو رفتار بکنند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.